سلام دوستان عزیز، باز هم با هم هستیم با یک داستان دیگر. حکایت 1 روز کار و 40 روز غذای مفت. روزی پادشاهی با وزیرش از راهی می‌گذشت. پادشاه سوار بر اسب و وزیر پیاده بود. در راه یک تسبیح گرانبها پیدا کردند، ولی چون هر دو با هم آن را دیده بودند نمی‌دانستند چه کسی باید صاحب آن باشد. پادشاه گفت تسبیح من دیدم، پس مال من است. وزیر گفت من آن را از زمین برداشتم، باید مال من باشد. بعد از مدتی گفتگو قرار شد هر کدام یک داستان یا خاطره تعریف کند. داستان هر کدام جالبتر بود تسبیح مال او باشد. اول پادشاه شروع کرد و گفت چند سال پیش به من خبر دادند که در شهر عده‌ای دزد پیدا شده و به خانه‌ها و اموال مردم دستبرد می‌زنند. عده‌ای از گزمه‌ها رو مأمور کردند که درباره این قضیه تحقیق کنند و دزدان را گیر بیاورند. لیکن مدت‌ها گذشت و مأمورها نتوانستند کاری از پیش ببرند. ناچار خودم لباس مبدل پوشیدم و شب‌ها به نقاط مختلف شهر سرکشی می‌کردم. یک شب لباس درویشی پوشیدم و با کشکولی پر از طعام و یک تبرزین بیرون رفتم. همچنان که در اطراف شهر سرکشی می کردم به خرابه‌ای رسیدم. در آنجا 3 نفر نشسته بودند و گفتگو می کردند. با آنها طرح دوستی ریختم و طعامی که همراه داشتم با آنها تعارف کردم. چند دقیقه‌ای نگذشت که با هم نان و نمک خوردیم و صمیمی شدیم. از من خواستند تا براشون فال بگیرم. از کتابی که همراه داشتم براشان فال گرفتم. گفتم نتیجهش بسیار خوب است و چون نسبت به آنها به شک افتاده بودم، اونها را به اجرای تصمیمی که گرفته بودند تشویق کردم. آن 3 نفر که صداقت من را دیدند اقرار کردند که می‌خواهند به خزانه پادشاه دستبرد بزنند و از من خواستند که همراه آنها بروم. در راه که می رفتیم برای آشنایی من هر کدام از هنری که داشتن تعریف می کردن. نفر اولی گفت هنر من این است که به زبان حیوانات آشنایی دارم. دومی گفت من می توانم با یک اشاره همه قفل‌های بسته را باز کنم. سومی گفت من اگر طفلی را در گهواره ببینم، بعدها اگر بزرگ شد و هر صورتی که تغییر شکل بدهد من آن را می شناسم. از من پرسیدند قلندر تو چه هنری داری؟ گفتم من اگه به کسی خشم بگیرم و دست راستم را به ریشم بکشم دلیل آن است که طرف را بخشیدم، ولی اگه دست چپم را به ریشم بکشم علامت این است که طرف باید با این تبرزین کشته شود. البته هنر من در مقایسه با هنر آن دزدان بی اهمیت بود، ولی چون قول داده بودند که مرا با خودشان ببرند به عهد خود وفا کردند. چند دقیقه بعد در نزدیکی قصر پادشاه بودیم. چند قدم تا پای دیوار قصر فاصله داشتیم که یکی از سگ‌های محافظ بنای او گذاشت. از اولی پرسیدیم تو که به زبان حیوانات آشنایی داری این سگ چه میگوید؟ گفت میگوید اینها قصد دارند جواهر پادشاه را بدزدند و عجب اینکه صاحب جواهرات هم همراه آنهاست. دزدان ابتدا به من شک کردند، ولی من صحبت رو طوری عوض کردم و حرفای آن دزد را شوخی وانمود کردم که دزدان قانع شدند که من یک درویش دوره‌گردی بیش نیستم و به راه خود ادامه دادیم. به هر قیمتی بود به خزانه جواهرات رسیدیم. دزد دوم با اشاره قفل‌ها را باز می‌کرد و ما جلو می‌رفتیم تا به اتفاق وارد خزانه شدیم. مقدار زیادی جواهرات را در کیسه‌هایی که همراه داشتیم ریختیم و بدون آنکه کسی آنها را ببیند به خانه برگشتیم و آن را در گوشه زیر خاک پنهان کردیم. قرار شد چند روزی بگذرد تا سر و صداها بخوابد و بعد آن را بین خودمان تقسیم کنیم. فردای آن روز با اجازه دوستان از خرابه خارج شدم تا در شهر گردش کنم. چند دقیقه بعد در قصر خود حاضر شدم. موقعی که از کار سیاست فارغ شدم دستور دادم عده‌ای به خرابه رفتند و دزدان را دستگیر کردند و با جواهرات به دربار آوردند. به محض آنکه دزدان وارد شدند نفر سوم گفت پادشاه ممکن است تقاضا کنم دست راست خودتان را به ریشتان بکشین؟ با شنیدن این حرف خندم گرفت و گفتم بله، به شرط آنکه شما هم قول بدهید دست از این کارها بردارین و شرافتمندانه زندگی کنین. دزدان قبول کردند و من هم در عوض به هر کدام از آنها به شغلی که سزاوار بود دادم. حالا نوبت وزیر بود که داستان یا خاطره‌ای تعریف کند. وزیر چنین گفت حدود 20 سال پیش زمستان سرد خشکی گذشت و باران برف بسیار کمی بارید. به این جهت در کشور قحطی بروز کرد.
من که از خانواده فقیری بودم، در جستجوی کار و پیدا کردن یک لقمه نان با پدر و مادرم خداحافظی کردم و راه شهرهای دیگر را در پیش گرفتم. مدتها به این طرف و آن طرف رفتم و چه بسا شبها گرسنه خوابیدم تا بالاخره به من خبر دادند که در فلان شهر یک حاجی آقا زندگی می کند که حاضر است برای یک روز کار 40 روز غذا و مسکن خوب بدهد. من که آدم تنبل و تنپروری بودم، بلافاصله به آن شهر رفتم تا هم شکم گرسنه‌ام را سیر کنم و هم 40 روز از کار کردن راحت شوم. چند روزی در آن شهر به سر بردم تا بالاخره جارچی حاج آقا در شهر ندا در داد که ایها الناس، فردا صبح می توانید در میدان شهر جمع شوید و با حاجی آقا ملاقات کنید. صبح روز بعد با عجله خودم را به میدان شهر رسوندم. مردی که از ظاهرش پیدا بود مال و ثروت فراوانی دارد، روی بلندی ایستاده بود و شرایط قرارداد را می گفت. از ترس اینکه کسی پیش دستی نکند، قبل از اینکه حرفای حاجی آقا تمام بشه، آمادگی خود را برای قبولی شرایط اعلام کردم. حاجی آقا برای اطمینان بیشتر یک بار دیگر تکرار کرد: من به شما 40 شبانه روز غذا، لباس و منزل خوب میدهم و شما در عوض فقط یک روز هر کاری که میخواهم برایم انجام بدهید. تعداد داوطلبان زیاد بود، ولی چون من زودتر از دیگران آمادگی خود را به اطلاع حاجی آقا رسانده بودم، مرا پذیرفت و به خانه برد. در منزلی که برایم فراهم کرده بود همه گونه وسایل راحتی آماده بود، به طوری که در مدت 40 روز چاق و سرحال شده بودم. با حال روز شماری می کردم که چه موقع این 40 روز به پایان خواهد رسید و چون به من خیلی خوش می گذشت دعا می کردم که هرچه دیرتر روزها و شبها بگذرد. اما گردش زمانه بدون توجه به خواسته من روزها را به شب و شبها را به روز می رساند تا بالاخره روز موعود فرا رسید. صبح روز 41 هنوز از خواب بیدار نشده بودم که ضربه‌ای به در اتاقم خورد و بعد حاجی آقا وارد شد و گفت: دوستان عزیز، اگر می‌خواهید بدانید حاجی آقا با وزیر چه کاری داشت، در ویدیوی بعدی با ما همراه باشین. از اینکه تا انتهای این ویدیو با ما همراه بودین بسیار سپاسگزاریم. لطفاً با لایک و گذاشتن نظرات قشنگتون از ما حمایت کنید. خوشحال میشیم ما را هم به دوستانتان معرفی کنید.